چرا ای مسلمان به خوابی هنوز نشد شام تو لحظه ای همچو روز؟ پریشان تویی هر دم و هر نفس، چراغی بگیر و رهت برفروز. تو بودی چنان کست و لرزان بشر، به جان همچو نوری بسان قمر. همه دل به تو بسته اند با امید، ثمر ده درختا که داری ثمر. ز جا خیز و خود را نشانی بده، زمین و زمان را امانی بده. بدان رهبری هم ز آن تو باد، بر این کافران مشت آنی بده. خدا هم دم و هم رهت هر زمان، نگهدار تو از گزند خزان. بنه گام خود بی زبیم و هراس، دگر بار درسی بده بر جهان. چه شد تا شدی زیر پای خسان؟ گرفتی چرا تو ره غربیان؟ ز بیراه برگرد به راه خدا، بخیز ای برادر ز خواب گران. ببین تو که طاغوت چه ها می کند، به بیت المقدس جفا می کند. و یا غزه و آن عراق غریب، ز تو پیش رب شکوه ها می کند. به هر گوشه بینی همه در غمند، این سر بلند و همه سرخمند. همه دید و باشد سراسر به تو، بیا ای مسلمان که آنها کمند. ز جا خیز خود را نشانی بده، زمین و زمان را امانی. سیف ذوالفقار با قوای خویش، سوی حق بپیش، سوی حق بپیش. عزت و شرف در پیام حق، رنگ بت شکن در کلام حق. صحنه جهان مرز خون توست، سیرت رسول رهنمون توست. خفته تا به که نعره ها خموش، سوی حق بپیش، سوی حق بپیش. عزت شما خط مقدم است، کش به دشمنان مرد غیرت است. همت و عمل باشد این هدف، بانگ مؤمنان عزت و شرف. کن تو سرنگون با شعار خویش، سوی حق بپیش، سوی حق بپیش. دشمن تو در تاب و در تب است،
اسم دین چو شیطان غبغب است. یک چیز در زندگی مسلمانان فراموش شده و همون چیزی که فراموش شده اونها رو ذلیل کرده، دشمن و وادار کرده که در اونها تباه کنه، و اون هم ترک جهاده. ذروت و سنام اسلام، بلندترین قله اسلام در حدیث وارد شده که جهاده. به بنیان کفر بزن تا فتح همین لرزه بر بدن. عزم حیدری با لوای خیش سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. پاسبان دین عزت شما، رفع پرچم دین مصطفی. بارور شده این ز خونتان، های های آیین ز خونتان. فدا کن به راه خدا تو خویش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. حامیان دین جمله سر به کف، دشمنان دین آمدن به صف. جملگی به پیش، خط احمدی.